درود به شما دوستان عزیز، خوش اومدین همگی به کانال یوتیوب من. امروز در خدمتتون هستم با پارت دوم از آموزش بسیار زیبای موتیف صدبرگ. توی ویدیوی قبلی آموزش موتیف رو تا نیمه داشتیم. در این ویدیو آموزش خود گلبرگ‌ها و این حاشیه بسیار زیبا رو با هم خواهیم داشت. حاشیه‌ای که میتونید برای انواع بافت‌ها و پتوها از اون استفاده کنید. لینک پارت اول رو براتون توی دیسکریپشن میگذارم که راحت بتونید به اون دسترسی داشته باشید. مرسی که با من همراه هستید. بریم با هم دیگه این آموزش رو داشته باشیم. قبل از اون ممنون میشم که ویدیو رو لایک کنید و سابسکرایب کانال هم یادتون نره. خب بعد از اینکه کار بافت خود موتیف و مربع کردن و حاشیه و ایناش تموم شد، حالا میخوایم بیایم این قسمت خود گلبرگ ها رو در واقع ببافیم با رنگ شماره 1 از رنگ هایی که برای گل قرار هست استفاده کنیم. این جایی هست که مارکر زدیم برای اینکه رج اولمون مشخص بشه. مارکر رو در میاریم. خب روی خود پایه توی رج اول ببینید ما 1 2 3 4 5 1 2 3 4 5 6 تا خوشه داشتیم. خب روی این خوشه ها قرار هست بافت بزنیم. روی خوشه اول من قلاب رو وارد میکنم و میام نخم رو اینجا وصلش میکنم. 1 2 3 زنجیره به عنوان یک پایه بلند و 1 زنجیره برای فاصله میزنم و همونجا پایه بلند میبافم به فاصله 1 زنجیره. 1 2 3 و 4 تا پایه بلند بافتم به فاصله 1 زنجیره. خود 3 زنجیره و خود 3 زنجیره به عنوان یک پایه بلند، 1 زنجیره که برای فاصله رو هم میشه 5 تا. خب بعد از اینکه 1 زنجیره میزنم میام روی خوشه بعدی این الگو رو تکرارش میکنم. بالای خوشه گندمیش رو میگیرم، 1 پایه بلند 1 زنجیره، 1 تکرار میکنم، 2 3 4 1 زنجیره ها یادتون نره و 5 1 زنجیره میزنم. ادامه میدم کار رو. میام روی خوشه بعدی به این صورت میگیرم و تکرارش میکنم اون رو روی 6 تا خوشه ای که توی رج اول دارم. 1 2 3 4 و 5 پایه بلند به فاصله 3 زنجیره. 3 تاشو بافتم، 3 تای دیگر رو هم به همین شکل میام کاملش میکنم. کار رو که به این صورت به پایان رسوندم، ببینید 6 تا گلبرگ ها رو بافتم. در آخر میام بست میزنم روی زنجیره سوم شروع رج از اون 4 تا زنجیره‌ای که بافته بودیم. برای شروع رج بعدی با همین رنگ میخوام یه دورگیری کنم دور گلبرگ هام رو. پس 1 زنجیره میزنم همونجا، 1 پایه کوتاه میبافم. میام توی فضای زنجیره‌ای 1 پایه کوتاه روی پایه، 1 پایه کوتاه در فضا، 1 پایه کوتاه و به همین صورت در همه فضاها و پایه روی پایه هر کدوم 1 پایه کوتاه می بافم. به این صورت یک گلبرگ رو تموم کردم. میام روی گلبرگ بعدی ادامه میدم. روی پایه اول گلبرگ بعدی در فضاش 1 پایه کوتاه، روی پایه 1 پایه کوتاه و به همین صورت دور تا دور تکرار میکنم و در پایان هم بست میزنم روی اولین پایه کوتاه و نخم رو قطعش میکنم. به این صورت 1 پایه کوتاه و میرم روی گلبرگ بعدی. خب به این شکل ما اون رو کامل میکنیم. در پایان رد بست میزنیم روی اولین پایه کوتاه، نخمون رو کاتش میکنیم.
برای شروع رج بعدی که گلبرگ سری دوم رو قرار هست ببافیم، ببینید این رج اول بود، رج دوم و رج سوم. ما روی رج سوم قرار هست باف انجام بدیم. روی یکی از پایه ها به این صورت گندمیش رو میگیریم و نخ رو وصلش میکنیم. 1 2 3 زنجیره به عنوان اولین پایه بلند، 1 زنجیره برای فاصله. ادامه میدم همونجا 1 پایه بلند، 1 زنجیره. 1 2 3 1 زنجیره ها یادتون نره. 4 5 و 6. بله 5. بعد از پنجم ببین 5 تا پایه بلند بافتم که با اون 3 تا زنجیره میشه 6 تا پایه بلند. پایه بلند ششم رو که بافتم دیگه زنجیره‌ای نمیزنم. میام در ادامه روی همون بافتی که دارم انجام میدم، ببینید 1 پایه رو رها میکنم، 1 پایه رها میشه، میام روی پایه بعدی گندمیش رو میگیرم، بافت رو تکرار میکنم. 1 پایه بلند، 1 زنجیره، 1 پایه بلند، 1 زنجیره، 6 مرتبه تکرار میکنم. 3 4 5 و 6. ششمی دیگه زنجیره نمیزنم. به این صورت. خب به این شکل الگو رو تکرار میکنیم. 1 پایه رها میشه، پایه بعدی دوباره 1 پایه بلند، 1 زنجیره، 6 بار تکرار و 1 پایه رها. به همین صورت الگو رو دور تا دور کارمون ادامه میدیم، کاملش میکنیم. خب به این صورت ببینید من گلبرگ ها رو بافتم، در آخر 1 پایه میمونه که رها میشه، بست میزنیم روی سومین زنجیره شروع رج از اون 4 تا زنجیره که بافته بودیم. دوباره میخوایم لبه گیری کنیم کارمون رو، پس 1 زنجیره میزنیم، همونجا 1 پایه کوتاه میبافیم توی فضا. 1 پایه کوتاه روی پایه، 1 کوتاه، 1 پایه کوتاه، به همین صورت تا 1 گلبرگ رو به اتمام برسونم. خب توی همه فضاهاش و البته روی پایه ها هر کدوم 1 پایه کوتاه. پایه کوتاه آخر رو بافتم، چون ابتدای بافت هست اینجا میام. ببینید این الان پایه‌ای هست که من اجازه بدید، این پایه‌ای هست که من روش این پایه بلندها رو بافتم. خب میام توی رج قبل زیرش این پایه میشه پایه بعدش، اینجا وارد میشم و 1 پایه کوتاه هم به این صورت اینجا میبافم و ادامه میدم روی پایه بعد. 1 پایه کوتاه در فضا، 1 کوتاه، روی کوتاه، روی پایه 1 کوتاه، به همین صورت کاملش میکنم. 2 به این شکل. خب 1 گلبرگ رو که کامل کردم، این چون اولش بود اینجوری رفتم بدون اینکه زنجیره‌ای بزنم، مستقیم میام روی گلبرگ بعدی و بافت پای کوتاه ها رو تکرار میکنم توی فضاها و روی پایه ها هر کدوم 1 پایه کوتاه. دقت کنیم پایه جا نمونه. به این صورت 2 تا دسته گلبرگ رو به این شکل بافت میزنیم. 2 تا دسته که به اتمام رسید دوباره مثل کوتاهی که اینجا بافتیم، ببینید پایه‌ای که روش این پایه ها رو بافتم توی رج قبلش روی پایه بعدش اینجا میام 1 پایه کوتاه هم به این صورت میبافم. ببینید شکل بافت رو به این صورت در میاد و این الگو تکرار میشه تا پایان رجمون. روی 2 تا گلبرگ رو کامل فضاها، پایه ها هر کدوم 1 پایه کوتاه میبافم. به این صورت 2 تا دسته گلبرگ ها رو که دوباره دورگیریشون رو انجام دادم، دوباره حالا میام زیر بافتم. این پایه‌ای که الان روش پایه بلند ها رو بافتم، پایه بعدی توی رج قبل
اینجا وارد میشم، یک پای کوتاه همینجا میبافم و الگو رو به این صورت تکرار میکنم. ببینید این شکل بافتمون هست و به همین صورت ادامه میدیم تا دورگیری گلبرگمون به اتمام برسه. رج رو که به پایان رسوندیم، در آخر رج بست میزنیم روی اولین پایه بلند یک زنجیره. حالا میتونید یک زنجیره هم نزنید که لبه کار بد نشه. نخ رو بچرخونید پشت بافت و به اون صورت تمیزکاریش رو انجام بدید که این قسمت یه دید خوبی داشته باشه و به این صورت. خب اون رو میچرخونیم پشت بافت و تمیزکاری رو انجام میدیم، میریم واسه رج بعدی کارمون. خب برای شروع رج بعدی با رنگ بعدی بافت رو ادامه میدیم. ببینید روی پایه های رج بعدش 2 رج بعد، خب اینجا میایم روی یکی از پایه ها، فرقی نمیکنه، نخمون رو وصلش میکنیم و شروع به بافت میکنیم. همین الگو باید تکرار باشه که به اضافه یک پایه بلند 3 زنجیره به عنوان یک پایه بلند، 1 زنجیره برای فاصله و همونجا شروع به بافت میکنیم. 1 پایه بلند میبافیم به فاصله 1 زنجیره، 2 3 4 5 و 6 تا پایه بلند بافتم که با 3 تا زنجیره میشه 7 تا پایه بلند. همونطور که گفتم دوستان الگو تکرار هست. بعد از پایه بلند هفتم دیگه زنجیره ای نمیزنیم، یک پایه رو رها میکنیم، میایم روی پایه بعدی ادامه میدیم. یک پایه بلند، یک زنجیره، 7 مرتبه اون رو تکرار میکنیم. دوستان توناژ رنگ هاتون هم میتونید از پررنگ به کم رنگ استفاده کنید و رنگاتون رو به این صورت داشته باشید، یا اینکه حالا هر 2 رج رو با یک رنگ ببافید دیگه. اون رنگ بندی سلیقه‌ای هستش. 2 4 6 و 7. خب به این صورت ادامه میدم. پایه بعدی رها میشه، میام روی پایه بعد این الگو رو به این صورت تکرار میکنم. 7 پایه بلند به فاصله 1 زنجیره تکرار. در آخر رج ببینید شکل کار به این صورت در بیاد. یک پایه باقی میمونه که اون پایه رها میشه و بس زده میشه روی سومین زنجیره شروع رج و دیگه تکرار رجی هست که توی گلبرگ های قبل بافته بودیم. این قسمت ها میخوایم لبه گیری کنیم کارمون رو. اینجا یک زنجیره میزنیم، همونجا یک پایه کوتاه و در همه فضاها یک پایه کوتاه، روی پایه ها یک پایه کوتاه میبافیم. همون چیزی که همونطور که گفتم توی رج‌های قبل تکرار کرده بودیم. در واقع دیگه الگو تکرار هست. به همین صورت ادامه میدیم. روی پایه یک پایه کوتاه، در فضا یک پایه کوتاه. قسمت اولش یک گلبرگ رو که بافتیم دوباره ببینید راستای همون پایه‌ای که روش گلبرگ ها بافته شده پایه بعدی توی رج قبلش اینجا به این صورت وارد میشیم و یک پایه کوتاه میبافیم و بدون زنجیره از روی پایه بعدی توی گلبرگ بعدی الگو تکرار میشه. روی پایه ها و فضاها یک پایه کوتاه، روی 2 تا گلبرگ الگو رو تکرارش میکنیم. خب دوستان ببینید به این صورت من 2 دسته گلبرگ رو پایه کوتاهاش رو بافتم و حالا میام توی رج قبلش پایه‌ای که بافته شده توی رج بعدی توی رج قبل. خب به این صورت نخ میگیرم و یک پایه کوتاه میبافم، میشه شکل بافت. به این صورت دور تا دور کار این الگو رو تکرار میکنیم و حاشیه در واقع لبه گیری بافت رو به اتمام میرسونیم. برای شروع رج بعدی درست مثل رج‌های قبل تکرار میشه. من یه رنگ گلبهی روشن‌تر از این رنگ رو انتخاب کردم و میایم این قسمت روی این پایه زرد رنگی که از پایه ها وارد میشیم، نخمون رو وصلش میکنیم و 1 2 3
زنجیره به عنوان یک پایه بلند، یک زنجیره برای فاصله و همونجا میام. حالا این دفعه به جای که کلا 7 تا پایه بلند داشتیم 8 تا پایه بلند میبافیم، یک زنجیرش رو هم میزنیم. پس شد 2 3 4 5 6 و 7. 7 تا پایه بلند به فاصله یک زنجیره میبافم که با 3 تا زنجیره بشه 8 تا. دوباره مثل رج قبل یک پایه رو ببینید، یک پایه رها میشه، میام روی پایه بعدی الگو رو تکرار میکنم. 8 تا پایه بلند به فاصله یک زنجیره بافت میزنم. خب دوستان دیگه من اینو تکرارش نمی کنم. ما به همین صورت ادامه میدیم. 8 تا پایه بلند توی فضا میبافیم، تکرار میکنیم، یک پایه هم بینشون رها هست. و برای رج بعد هم که لبه‌گیری و در واقع دورگیری با این گلبرگ هامون هست، درست مثل چیزی که اینجا بافته شدیم توی این دورش، همین الگو رو اینجا دور تا دور کارمون تکرارش میکنیم. خب همونطور که میبینید من رج ها رو به انتها رسوندم، هم پایه ها رو بافتم، هم لبه‌گیری و حاشیه گلبرگ ها رو هم به همون شیوهی که توضیح داده شده بود کامل کردم. حالا برای شروع رج بعدی بافت روی این پایه های سبز رنگمون قرار هست انجام بشه. قلاب رو وارد میکنم و به این صورت یک نخ میگیرم و همینجا میام 1 2 3 زنجیره به عنوان یک پایه بلند، یک زنجیره برای فاصله و همونجا یک پایه بلند دیگه می بافم، یعنی شد یک پایه وی شکل. یک زنجیره میزنم، میام روی پایه بعدی یک پایه بلند می بافم، یک زنجیره، پایه بعد به این شکل گرفتم که راحت تر بافته بشه. شما هر طور که راحتید بگیرید. به این صورت یک پایه بلند، یک زنجیره، همونجا یک پایه بلند دیگه می بافم و یک زنجیره می زنم. این رج الگو همین هست. روی یک پایه بلند تک می بافیم، یک زنجیره می زنیم، میام روی پایه بعد پایه وی شکل می بافیم، یعنی یک پایه بلند، یک زنجیره، همونجا یک پایه بلند، یک زنجیره. به این صورت، به این روش دور تا دور کارمون این الگو رو تکرارش میکنیم. ادامه بدیم. رج رو که به انتها رسوندیم میایم بست میزنیم روی سومین زنجیره شروع رجمون. برای شروع رج بعدی با یک بست وارد فضای زنجیره‌ای میشم. 1 2 3 زنجیره به عنوان یک پایه بلند، یک زنجیره برای فاصله و همونجا یک پایه بلند میبافم. بدون اینکه زنجیره‌ای بزنم وارد فضای بعدی میشم. یک پایه بلند، همونجا یک زنجیره. فضای بعد توی همه فضاهای تک زنجیره‌ای وارد میشیم و پایه وی شکل میبافیم، یعنی یک پایه بلند، یک زنجیره، همونجا یک پایه بلند. برای رفتن به فضای بعدی هم دیگه زنجیره نمیزنیم و به این صورت این الگو رو تکرارش میکنیم. دور تا دور اون رو کامل میکنم. رج رو که به انتها رسوندیم بست میزنیم روی سومین زنجیره شروع رج. شروع رج بعدی و رج پایانی بافت حاشیه گل یک زنجیره میزنم و همونجا یک پایه کوتاه میبافم.
روی 7 تا دسته منظورم این پایه وی شکل هایی هستش که بافتیم. روی 7 تا دسته چه روی پایه چه روی کوتاه یه دونه پایه کوتاه می بافیم. 1 2 3 4 5 6 7 باید در جمع 21 پایه کوتاه ببافیم. خب اون رو می بافیم. 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 و 20 و 21. ببینید به این صورت 1 2 3 4 5 6 7 روی 7 دسته من پایه کوتاه بافتم، چه روی پایه چه در فضا. خب حالا از این 7 تا دسته 4 تا دسته میشمارم، میام به سمت راست. 1 2 3 و 4. چهارمین دسته رو میگیرم میام پایین. این پایه سبز رنگی که اینجا بافتم این قسمت رو به این صورت، البته از داخله قلاب رو داخل نخ میکنم، یه دور دیگه میشمارم 1 2 3 4 اون رو میام پایین و روی پایه یک پایه کوتاه میبافم. به همین صورتی که من میگیرم شما هم بگیرین. این الگو باید تکرار باشه. حالا از پایه فضای بعد شروع میکنم. 1 2 ممکنه فضا باشه ممکنه پایه باشه. 21 3 4 5. ببینید به این صورت من 21 پایه کوتاه رو که بافتم دوباره 4 تا دسته به سمت راست میشمارم میام. 1 2 3 و 4. چهارمین دسته رو میگیرم میام پایین. کنار این پایه بلند صورتی روی پایه سفید رنگ میام یک پایه کوتاه به این صورت میبافم. ببینید شکل بافت به این صورت در میاد که میاد این کناره های بافتمون در ادامه وای میسته. این الگو رو باید ادامه بدیم. دوباره میایم روی 7 تا دسته یا روی 21 پایه کوتاه هر کدوم یک پایه کوتاه میبافیم و به همین صورت دور تا دور کارمون الگو رو به اتمام میرسونیم. بست میزنیم به اولین پایه کوتاهمون و نخمون رو قطعش میکنیم. خب برای اتصال موتیف هامون به هم دیگه میایم با رنگ زمینه بافت از قسمت گوشه کارمون نخ رو وصلش میکنیم و یک زنجیره میزنیم. همونجا یک پایه کوتاه میبافیم و به این کوتاه یک مارکر میدم و در ادامه 1 2 3 زنجیره میزنم. 1 2 پایه رها میشه. روی پایه بعدی یک پایه کوتاه 3 زنجیره. 1 2 پایه رها بعدی یک پایه کوتاه. این الگو رو تکرار میکنیم. 2 پایه رها پایه بعد یک پایه کوتاه و 3 زنجیره. 2 پایه رها بعدی یک کوتاه 3 زنجیره. این الگو رو ادامه میدم تا به گوشه بافتم برسم. تکرارش میکنم. الگو رو ادامه دادم تا به گوشه رسیدم. در گوشه بافت 2 تا پایه باقی میمونه که این 2 تا پایه رها میشه. 3 زنجیره زدم. در فضای زنجیره گوشه یک پایه کوتاه 3 زنجیره همونجا یک پایه کوتاه میبافم و ادامه میدم. 1 2 3 زنجیره میزنم. 2 پایه رها پایه بعدی یک کوتاه 3 زنجیره. 2 پایه رها بعدی یک پایه کوتاه و به همین صورت تکرار میشه. ادامه میدیم بافت این بافت رو
این زل و این زل تا به این قسمت. خب پس ببینید از اینجا که شروع کردم تکرارش میکنم، میام تا به زل، در واقع به گوشه 4 که میرسم این قسمت میمونه و با موتیف بعدی باهاش اتصال میدم. خب من 3 تا گوشه بافت رو همینطور که میبینید بافتم، این قسمت گوشه آخر رو نگه داشتم. خب به این قسمت که رسیدیم 2 تا پایه رها در گوشه 1 پایه کوتاه و 3 زنجیرش رو میزنم. حالا ادامه رو میخوام موتیف بعدی رو بیارم وصلش کنم. ببینید به این صورت که موتیفی که روش رسم بافت انجام نشده روی بافت و سمت من قرار میگیره. به این صورت میایم توی فضای زنجیره‌ایش 1 پایه کوتاه میبافیم و 1 زنجیره. حالا میخوایم بیایم اینجا هم این حاشیه‌ای رو که برای این بافتیم ببافیم، هم که اتصال بدیم 2 تا موتیف رو. پس میام در فضای زنجیره‌ای بعدی به این صورت، دقت کنید قلاب نچرخه، 1 پایه کوتاه میزنم، 1 زنجیره، روی پایه 2 پایه رها، 1 پایه کوتاه، 1 زنجیره، موتیف پشتی 1 پایه کوتاه، 1 زنجیره، موتیف رو 2 پایه رها، 1 پایه کوتاه، 1 زنجیره و به همین صورت در فضای بعدی 1 پایه کوتاه، 1 زنجیره، موتیف رو 2 پایه رها، بعدی 1 پایه کوتاه، 1 زنجیره، فضای بعدی 1 پایه کوتاه، موتیف زیر 1 زنجیره، 2 پایه رها، بعدی 1 پایه کوتاه، 1 زنجیره و تکرارش میکنم توی فضای موتیف زیر 1 کوتاه، 1 زنجیره، موتیف رو 2 پایه رها، بعدی 1 پایه کوتاه، 1 زنجیره. ببینید به این صورت ما اتصال موتیفمون رو دادیم. اون رو ادامه میدیم تا به قسمت گوشه بافت برسیم. من این زل رو همینطور که میبینید، امیدوارم معلوم باشه، انجام دادم تا به گوشه رسیدم. حالا توی به قسمت گوشه که رسیدم ببینید تو فضای آخر 1 کوتاه، 1 زنجیره رو بافتم، میام روی موتیف رو 2 تا پایه دارم رها میکنم، 1 پایه کوتاه میبافم، 1 زنجیره و میام در فضای زنجیره‌ای گوشه موتیف زیری 1 پایه کوتاه میبافم، 1 زنجیره میزنم، توی همین فضای گوشه موتیف رو 1 پایه کوتاه میبافم. ببینید به این صورت ما گوشه بافتمون رو شکل دادیم به این شکل. خب و ادامه میدیم همین الگویی رو که الان بافتیم، این قسمت دوباره میایم تکرارش میکنیم. 1 2 3 زنجیره میزنیم، 2 پایه رها، بعدی 1 پایه کوتاه، 1 2 3 زنجیره، 2 پایه رها، بعدی 1 پایه کوتاه و الگو رو تکرار میکنیم، اون چیزی که روی موتیف اول بافته بودیم. خب این شکل بافت است. این رو ادامه میدیم تا به قسمت گوشه برسیم. من بیام یک توضیح رو اینجا بهتون بدم. خب من این قسمت زل رو هم بافتم. حالا اگه شما دوستان موتیف دیگه‌ای داشتید، موتیف‌های دیگه‌ای داشتید که می‌خواید اون رو تبدیل به پتو کنید، به همین روشی که این موتیف دوم رو اتصال دادیم به موتیف اول، موتیف سوم رو میارید و این گوشه رو اتصال میدید. یعنی شما هر تعداد موتیفی که دارید ابتدا به صورت افقی این موتیف‌ها رو اتصال میدید و بعد برمیگردید به سمت عمودی بافت و برای اتصال کارها. حالا باز این مدل اتصال رو من توی آموزش موتیف گل رز تابستونی لینکش رو براتون میذارم، میتونید اونجا ببینید، کامل توضیح داده شده که چجوریه. ولی من چون دیگه موتیف دیگه ای ندارم، پس میام گوشه بافتم رو شکل میدم، 1 پایه کوتاه، 3 زنجیره، همونجا 1 پایه کوتاه، 3 زنجیره، 2 پایه رها و الگو رو تکرار میکنم، 3 زنجیره، 2 پایه رها، 1 پایه کوتاه و 3 زنجیره. به همین صورت اون رو ادامه میدم و بعد برمیگردم
قسمت پایین بافتم رو که نبافته بودم به همین شیوه این حاشیه رو برای. خب یه نکته ای رو هم دوستان اینجا بهتون بگم. وقتی به قسمت گوشه این موتیف رسیدیم 2 تا پایه که رها میشه تو فضای گوشه این موتیف یک پایه کوتاه میبافیم و یک زنجیره. فضای بعدی یک پایه کوتاه، یک زنجیره، همونجا یک پایه کوتاه، یک زنجیره. فضای گوشه موتیف بعدی یک پایه کوتاه میبافم، درست مثل سمت قبل که بافتیم و 1 2 3 زنجیره میزنیم، 2 پایه رها. الگو رو تکرار میکنیم، 3 زنجیره، 2 پایه رها و پایه بعد یک پایه کوتاه میبافیم و به همین صورت دور تا دور بافت رو کامل میکنیم. به آخر رج که رسیدم 3 تا زنجیره رو زدم، 2 تا پایه رها میشه. باید میام توی فضای گوشه یک پایه کوتاه میبافم. حالا باید 3 زنجیره و بست بزنم، ولی من چون میخوام بافتم وسط قرار بگیره میام با یک پایه متوسط روی اولین پایه کوتاه کار رو اتصال میدم و رج رو به اتمام میرسونم. برای شروع رج بعدی حالا 1 2 3 زنجیره به عنوان اولین پایه بلند، 1 2 3 زنجیره برای فاصله و همونجا یک پایه بلند میبافم و 2 زنجیره میزنم. میام توی فضای بعدی یک پایه کوتاه، 3 زنجیره، فضای بعدی یک پایه کوتاه، حالا 2 زنجیره، فضای بعد یک پایه بلند، 3 زنجیره، همونجا یک پایه بلند میبافم. 2 تا الگو در واقع دنبال میشه و 2 زنجیره میزنم. فضای بعدی یک پایه کوتاه، 3 زنجیره، فضای بعد یک پایه کوتاه، 2 زنجیره، فضای بعدی یک پایه بلند، 3 زنجیره، همونجا یک پایه بلند و 2 زنجیره. الگو به این صورت هست که دوستان قبل از پایه بلندتا و بعد از پایه بلندتا 2 تا زنجیره زده میشه، بین پایه بلندتا 3 زنجیره و بین 2 تا پایه کوتاهی که اینجا داریم هم 3 تا زنجیره فاصله است، قبل و بعدش 2 تا زنجیره. فضای بعدی یک پایه کوتاه، 3 زنجیره، فضای بعد یک پایه کوتاه، 2 زنجیره، فضای بعدی یک پایه بلند، 3 زنجیره، همونجا یک پایه بلند و به این شکل الگو رو تکرارش میکنیم. 2 زنجیره، فضای بعدی یک کوتاه، 3 زنجیره، فضای. به این صورت الگو رو که ادامه دادیم و به گوشه بافتمون رسیدیم، دوباره اینجا 2 زنجیره میزنم، میام توی فضای زنجیره گوشه یک پایه بلند، 3 زنجیره، همونجا یک پایه بلند میبافم، 2 زنجیره میزنم، فضای بعد یک پایه کوتاه، 3 زنجیره، فضای بعد یک پایه کوتاه و 2 زنجیره میبافم. میام توی فضای بعدی یک پایه بلند، 3 زنجیره. الگو تکرار از اول رج هست، یک پایه بلند همونجا، 2 زنجیره میزنم، فضای بعدی یک پایه کوتاه و تکرار میکنم. ببینید این میشه شکل گوشه بافتمون. این الگو رو ادامه میدیم تا بیایم به قسمت اتصال. بعد که رسیدیم کوتاه و بافتیم، 2 تا زنجیره زدیم، این فضای اول رو رها میکنیم، میایم روی این قسمت درست وسط این باف اینجا یک پایه بلند، 3 زنجیره، همونجا یک پایه بلند میبافیم و 2 زنجیره میزنیم و ادامه میدیم. فضای بعدی یک پایه کوتاه، 3 زنجیره، فضای بعد یک پایه کوتاه، 2 زنجیره، فضای بعد یک پایه بلند، 3 زنجیره و به همین شکل گفته شده دور تا دور کارمون. حالا هر اندازه که موتیف داریم و اندازه پتومون هست به این صورت بافت رو ادامه میدیم. کاملش کنیم. به آخر رج که رسیدیم بست میزنیم درون فضای زنجیره گوشه.
حالا دور آخر رج حاشیه رو با هم میریم به این صورت که 1 2 3 زنجیره به عنوان یک پایه بلند، 1 2 3 زنجیره میزنیم و اون 3 زنجیره رو تبدیل میکنیم به یک پایه پیکوت. یک زنجیره میزنیم توی فضا، همون فضا یک پایه بلند، 3 زنجیره و تبدیلش به پایه پیکوت. 2 3 پایه بلند، 3 زنجیره، یک پایه پیکوت. پایه چهارم، پایه بلند چهارم رو که بافتیم 3 زنجیره تبدیلش به پایه پیکوت. 1 2 3 4 باید 5 تا پایه بلند بافتیم پیکوت، 3 زنجیره و تبدیلش به پایه پیکوت. حالا در ادامه بافت میایم این فضای 2 زنجیره‌ای رها میشه. توی فضای 3 زنجیره که بین پایه کوتاه ها بافتیم یک پایه کوتاه بافته میشه. این شکل بافتمون هست و میایم درون فضای 3 زنجیره بین پایه بلند ها تکرار میکنیم. یک پایه بلند، 3 زنجیره تبدیلش به پایه پیکوت. بس یعنی روی اولین زنجیره میزنیم. یک پایه بلند، 3 زنجیره و تبدیل به پایه پیکوت. اون رو 5 بار تکرارش میکنیم توی همین فضا. یک زنجیره هم بعد از پیکوت میزنیم. پایه بلند سوم، 3 زنجیره، یک پایه پیکوت، یک زنجیره و به این صورت بعد از پیکوت چهارم و بعد از اینکه 5 تا پایه بلند توی این فضا بافته شد تکرار میکنم. تو فضای 3 زنجیره بین پایه کوتاه ها یک پایه کوتاه میبافم و وارد فضای 3 زنجیره بعدی میشم. این الگو رو تکرار میکنم به این صورت و به این شکل دور تا دور کارمون بافت حاشیه پایانی که بافت پایه بلندها و پیکوت ها هست رو به اتمام میرسونیم. خب عزیزان، این هم از پایان آموزش بسیار زیبای رز صدپرمون یا صدبرگ. همینطور که میبینید این هم حاشیه بسیار زیبا که شما برای هر نوع موتیف، هر نوع پتو میتونید از اون استفاده کنید. کار فوق العاده جذاب و زیبایی هم شده. مرسی که تا این لحظه با من همراه بودید. امیدوارم شما رو همچنان در ویدیوهای بعدی هم ببینم. لایک و سابسکرایب یادتون نره تا یه آموزش دیگه. خدا نگهدارتون.